یا آوانتاژ به موقع از خصوص مانزانو به عنوان داور مسابقه. پاس بلند پشت محوطه جریمه، نیمار کنترل عالی، نیمار داخل محوطه و حالا توی دروازه، گل برای بارسلونا. دروازه رئال دقیقه سوم باز میشه. آوانتاژ خوبی هم داد خصوص مانزانو. تعویض منطقه بازی اومد تو عرض پشت محوطه و ضربهش رو عالی زد نیمار. نیمار داره خوب گل میزنه، مسی داره خوب پاس گل میده در مسابقات فصل جاری. یعنی از زاویه مخالف میبرن توپ رو سمت چپ. باز هم بازیکن‌های رئال پاس عالی، بنزما داخل محوطه، یه ضربه قشنگ از بنزما و توپی که گل نمیشه و بیرون هم حالا رفته. سانتر بلند داخل محوطه، یه ضربه سر زیبا، هنوز فرصت هست برای تیم رئال. کریم بنزما و توپی که با قدرت و بی‌دقت به بیرون میزنه. باز هم رونالدو با گام‌های سریع خودش حرکت میکنه. رونالدو پاس عالی سمت چپ. باز هم رئال حمله میکنه، یه سانتر بلند روی دروازه. خامس رودریگز داخل محوطه و حالا براوو توپو جمع میکنه. حرکت بازیکن تیم رئال، سانتر روی دروازه، ضربه سر پپه پشت محوطه جریمه. تونی کروز ضربه‌شو حالا کروز میزنه و راحت توپو جمع میکنه. براوو سمت چپ ثابت توپ شد. تعداد پاس‌ها رو هم با هم دیگه می‌بینیم. حمله تیم فوتبال رئال مادرید، بنزما داخل محوطه، دو سه بازیکن رئالی هستن. حالا مارسلو اونجا گیر کرده. رونالدو ضربه محکم رونالدو و توپی که براوو باز هم در اختیار گرفت. زودن تیمشون گل خورده. ماتیو با یه بدن تونی کروز رو فریب میده. باز هم خود ماتیو ثابت توپ پاس پشت محوطه جریمه. مسی حرکت میکنه. مسی حالا ضربه‌شو میزنه با کاسیاس. یه سیو خوب رو حالا خودش نشون میده. دانی آلوز یه پاس خوب، آفساید نیست. حمله تیم فوتبال بارسلون، یه پاس جو به جلو، حالا مسی و گل نشد تو. واسه واکنش عالیه که کاسیاس. یه بار دیگه باز هم رالی ها، مارسلو داخل محوطه جریمه. باز هم مارسلو. این بار دیگه پنالتی هست و پنالتی به سود رئال مادریده. کارت دعوت چه رنگیه؟ زرد. رونالدو و حالا توی دروازه، گل برای تیم رئال مادرید، گل برای تیم رئال و باز هم CR7 دروازه بارسا رو باز میکنه. 1-1 مساوی. رئال خیلی زود به گل میرسه و جبران میکنه رونالدو. بازی قشنگی رو شاهد هستیم. رئال 1 بارسلون 1. کارشو سخت میکنه با تغییر مسیرش جالب نیست. یه پاس عالی از خامس رودریگز برای مارسلو. دوباره سانتر دروازه، یه ضربه سر خطرناک. پنجمین کورنر برای رئال. تونی کروز سانتر بلند روی دروازه، یه ضربه و حالا توی دروازه. پپه دروازه بارسا رو باز کرده. 2-1 به رئال مادرید. یه ضربه سر عالی و محکم و دروازه باز شده بارسلونا. بلند میشه، ضربه سرشو میزنه و کلودیو براوو نمیتونه کاری بکنه. یه پاس عالی توی فضای مناسب. نیمار یه حرکت، نیمار تو بیکاره، مسی اونجا نمیرسه و با تکل بلند تو دور میکنه سرخیو راموس. ماتیو زمین محکم از راه دور و بکنش خوبه ایکر کاسیاس. پای چپ، پای تخصصی خوب ضربه زد ماتیو. رئال 2 بارسلون 1. یه اشتباه خیلی بد از آندرس اینیستا. رونالدو با کنترل میکنه گل بخوره تیم بارسا. اینیستا رو میخوان چیکار بکنن داخل محوطه و میخوره. گل باید بخوره که میخوره تیم بارسلون و کریم بنزما دروازه بارسا رو باز کرد. با هم میبینیم صحنه آهسته رو. قشنگ جا گذاشت مدافع خودی رو و چرخش عالی رونالدو و در ادامه دروازه باز شد. رئال 3 بارسلون 1. خیلی خوبه این رئال کارلو آنچلوتی. توپگیری عالی از تونی کروز. بنزما بلافاصله خامس رودریگز. تونی کروز میکاره توپو. کریم بنزما و توپی که از بالای دروازه با اختلاف به بیرون رفت.
تو نگه میداره پشت محوطه جریمه، یه پاس کوتاه، مسی میچرخه داخل محوطه، ضربه‌ای که اونجا میزنه نیمار اما بی ثمر، تو به بیرون رفت. حرکت میکنه باز هم مارسلونو مقابل داره، سانتر خوبی دروازه، ضربه سر پپه تو دور شد. کار قشنگ تکنیکی از خامس رودریگز. بنزما هم بهش نزدیک میشه، پاس اما برای حرکت باز هم موقعیت هست و ضربه‌ای که اونجا میزنه خامس و با اشتباه پیکه نزدیک باز هم دروازه بارسلون باز بشه. ایسکو گوشه زمین تو کنترل میکنه، کار تکنیکی هم انجام میده و کارواخال رو پیش روی برداشته. راکیتیچ یه حرکت برای مسی، پاسش جالب نیست. ایوان راکیتیچ، مسی یه پای قشنگ، باز هم سر توپ میزنه، حالا روی دروازه هم توپو میفرسته و کاسیاس توپو راحت جمع میکنه. دانی آلوز، پدرو، باز هم آلوز سمت راست، راکیتیچ دقیقه 80 سانتری دروازه و حالا کورنر به سود بارسلونا اعلام میشه.